میخواستم سخن دل خود را تنها با چنین مصرع به تو ابراز کرده باشم. وقتی دیده و دانسته دل بستید، فکر درد جدایی را نکرده بودید، حتی از طعم سوزش جدایی بیخبر بودید. چه خیلی که خودت گفته بودی برایتان همه درها پوشیده بودند، اما با تیغ نگاه عشق همه را رد کردید. فکر آن روزی را نکردید که دیوارهای به سرتون چپه می شوند و دیگر تحملش را هم نمی کنید. خیلی تیز، خیلی تیز تو دست کشیدی. اما من چی؟ خیلی کوشش کردم، از خود گذر کردم، بازم امید کردم، با نبودنت هم سخن کردم.